تو این سه تا جوکو به بی‌مزه ترین شکل ممکن تعریف کن. دست گذاشت نقطه قوت. کسی نخنده. یکیتون اونوایی تو صف وایساده بود، هر کی می اومده بهش میگفته بیا جلوی من وایسا. شاطر گفته پشت من دیگه نون نمیاد. میگفته بیا جلوی من وایسا. بابا میگه بیا جلوی من وایسا، شاطر گفته پشت سر من. بیا جلوی. چی میگم من؟ میگه بیا جلوی من وایسا. آقا یکیتون اونوایی بوده. تو بعد هر کی می اومده میگفته بیا جلوی من وایسا، درست بود؟ بیا جلوی من وایسا. نه بیا جلوی من وایسا. آفرین، من دارم همین یه ساعت بهت میگم. بابا من اینو داشتم میگفتم، تو اونجوری گفتی، گفتم بیا جلوی من وایسا. عجب دیوونه. گفتم شاید وایسا رو باید بگی. آقا من تو صف بودم یا تو؟ به یارو میگم میدونی اوضاع چقدر خر تو خره؟ میگه آره من خودم 3 بار رفتم ضربات، کسی نفهم. بی‌مزه بگو اینو. به یارو میگن میدونی اوضاع چقدر خر تو خره؟ میگه آره بیا جلوی من وایس.